رفتارهایی که می توانند به یک رابطه آسیب بزنند. بدون شک همه زوجهای دنیا آرزوی داشتن یک رابطه شاد را دارند. اما متاسفانه این آرزو گاهی به یک توهم تبدیل می شود. زیرا در یک رابطه ممکن است مشکلات زیادی پیش بیاید. در ویدئوی امروز با عنوان رفتارهایی که می توانند به یک رابطه آسیب بزنند، شما با رفتارهای معمولی آشنا خواهید شد که می توانند به طور پایدار زندگی مشترک هماهنگ را مختل کنند. اگر از ویدئوهای ما خوشتان آمده، لطفاً با یک لایک از ما حمایت کنید، کانال روانشناسی در زندگی روزمره را دنبال کنید، زنگوله اعلانات را فعال کنید و منتظر ویدئوهای روزانه ما باشید. بزن بریم. 1. وابستگی بیش از حد. زوجهای تازه عاشق شده می‌خواهند تا جایی که ممکن است وقت خود را با هم بگذرانند. این رفتار کاملا قابل فهم است و به نوعی برعکس آن، یعنی تمایل به فاصله بیشتر در ابتدای رابطه، عجیب و غیر سازنده به نظر می رسد. اما اگر یکی از طرفین قدم به قدم دیگری را دنبال کند و با این کار حریم خصوصی و امکان عقب نشینی خود را از بین ببرد، ممکن است اولین اشتباه بزرگ در رابطه را مرتکب شود. وقتی حتی پس از ماه‌ها زندگی مشترک الگوی روزمره همچنان به صورت چسبیدن مداوم به یکدیگر باشد، باید زنگ خطر به صدا درآید، زیرا این اصلاً برای یک رابطه خوب نیست. دوستان یا خانواده در ابتدای یک عشق رمانتیک معمولاً به حاشیه می‌روند، اما قطع ارتباط دائمی با محیط شخصی توصیه نمی‌شود. خطر آن است که فرد خود را در شریکش گم کند. اختصاص دادن زمان و فضاهای آزاد برای خودخواهی نیست، بلکه برای ادامه یک رابطه خوب ضروری است. اهداف حرفه‌ای و شخصی نباید همیشه تابع شریک باشند و وابستگی عاطفی بیش از حد به شریک به هر رابطه‌ای، حتی بهترینها، آسیب می‌رساند. اینجا شعار این است: گاهی کمتر بیشتر است. 2. چشم بستن بر فرصت‌های جدید. در یک رابطه خطر بزرگی وجود دارد که روال خشک و تکراری روزانه رابطه را به بنبست بکشاند. هرچه رابطه درگیر روزمرگی شود، انگیزه برای خروج از این چرخه کسل کننده دشوارتر می شود. برنامه‌های بزرگ و تجربیات هیجان انگیز با گذشت زمان جذابیت خود را از دست می دهند، زیرا مشغوله‌ها و شاید نگرانی‌های روزمره غالب می شوند. شجاعت هم نیز به سرعت از بین می رود و با کاهش خودانگیختگی رابطه از هر نظر تازگی خود را از دست می دهد. همین نسیم تازه‌ای که برای یک رابطه سالم ضروری است، به شدت مورد نیاز است. یک رابطه به خاطر روورال بیش از حد به ناچار در معرض خطر کسل کننده شدن قرار می گیرد. یک ایده خلاق می تواند ناجی باشد. 3. کمبود ارتباط. در هر رابطه یکی از طرفین ممکن است ساکت‌تر و دیگری پرحرف‌تر باشد. گاهی هر دو بسیار پرحرف هستند یا حتی انقدر پرگو که گفتگو کاملاً به حاشیه می‌رود، چون هیچ کدام به دیگری گوش نمی‌دهند. گفتگوی باز در یک رابطه اصل و اساس است. هر دو طرف باید بتوانند صادقانه با هم دیگر ارتباط برقرار کنند. اگر این ارتباط دو طرفه برقرار نشود یا تنها یکی از طرفین برای گفتگو آماده باشد، رابطه میتواند دچار مشکل شود. بی‌اعتمادی یا ترس از گفتگوی باز، مثلا به خاطر تجربیات بد گذشته، تأثیر منفی بر ادامه رابطه دارد و باعث می شود از گفتگو اجتناب شود. 4. حفظ صلح خانگی به هر قیمت. هر انسانی گاهی به دروغ‌های مصلحتی متوسل می شود و حتی افراد شریف هم نمی توانند همیشه از آن اجتناب کنند. مثلا وقتی صداقت بیش از حد باعث احساس رد شدن یا آسیب دیدن شریک می شود. نمونه کلاسیک این است: عزیزم، آیا فکر می کنی من خیلی چاقم؟ این سوال برای برخی افراد صادق می تواند به بزرگترین چالش در رابطه تبدیل شود. به جز این دروغ‌های مصلحتی روزمره، یک رابطه سالم بر صداقت استوار است. وقتی حقیقت‌های پنهان آشکار می‌شوند، به حق شبهه و تردید درباره اعتبار طرف مقابل ایجاد می‌شود. این تردیدها اثری ماندگار دارند. نقض اعتماد گناهی نابخشانده است در هر رابطه و بسیاری از رابطه‌ها به همین دلیل از هم پاشیدند. 5. تسلیم شدن بیش از حد. بیشک دو شریک پرخاشگر به سختی می توانند خوشبختی مشترک پیدا کنند، اما برعکس آن، یعنی شریکی که از هر درگیری فرار می کند و در هیچ لحظه‌ای نمی تواند مقاومت کند، همانقدر شانس کمی برای خوشبختی در رابطه دارد.
یک فرهنگ مشاجره سالم بخشی از هر رابطه است. احتمالاً هیچ رابطه‌ای در جهان بدون اختلاف نظر پیش نمی رود. بنابراین مهم است که حتی در لحظات ناخوشایند از واقعیت سخت فرار نکنید. فرار یکی از طرفین ممکن است در کوتاه مدت تنش را کاهش دهد، اما مشکل را حل نمی کند، بلکه فقط به تعویق می اندازد. در عوض یک راه حل سازنده باید مشکل را برطرف کند. این کار ممکن است صبر و اعصاب بخواهد، زیرا مشاجره‌ها هیچگاه خوشایند نیستند از هر طرفی که شروع شوند. 7. رفتار منفعلانه. این جانب به نوعی با فرهنگ مشاجره‌ای که پیشتر ذکر شده است ارتباط دارد. نگه داشتن چیزی در درون که جمع شده به خودی خود ایرادی ندارد، اما نحوه برخورد با آن مهم است. رفتاری بسیار آسیب زننده در یک رابطه، مثلا نادیده گرفتن عمدی شریک یا احساسات اوست. این رفتار از هر نظر برای هر نوع رابطه‌ای غیر سازنده است. شخصی که چنین رفتاری نشان می‌دهد از مواجهه مستقیم پرهیز می‌کند، اما این کار پیام دیگری به طرف مقابل منتقل می‌کند. او ممکن است احساس کند که درک نشده یا نادیده گرفته شده است. یک رابطه نمی‌تواند در طولانی مدت این همه چیز را تحمل کند و این رفتار رابطه را به ناچار به آزمان می‌کشد. 8. وقتی عشق گم شود. به طور کلی از دست دادن محبت و گلما یکی از جدی‌ترین اشتباهاتی است که عملاً هر رابطه را به شکست می‌کشاند. نشان دادن و دریافت محبت یک رابطه خوب را می‌سازد. وقتی علاقه به این موضوع کم می‌شود، یکی از اجزای ارزشمند زندگی عاشقانه یک زوج از بین می‌رود. حتی چیزهای کوچک مانند هدیه دادن یک شاخه رز می‌تواند احساسات مشتاقانه برای عشق و محبت را در طرف مقابل دوباره شعله برورد. طوفان اولیه احساسات با گذشت زمان فرو می‌کشد که این غیر معمولی نیست، اما جذابیت‌ها نباید کاملاً از زندگی روزمره یک رابطه محو شوند. حتی اگر رابطه با گذشت زمان کمی سرد شده باشد. یک رابطه می‌تواند با چیزهای ساده‌ای مانند نوشتن چند خط پر از محبت دوباره جان بگیرد. گرفتن قلب در دست ممکن است آخرین شانس برای نجات رابطه باشد. نتیجه گیری. نکات مطرح شده در ویدئوی امروز به وضوح نشان می‌دهند که یک رابطه روی پایه‌ای شکننده استوار است. متأسفانه نمی‌توان همیشه همه چیز را درست حل کرد. این انتظار بیش از حد است. هیچ کس کامل نیست و طبق این گفته انگلیسی اشتباهات بخشی از هر رابطه هستند، زیرا رابطه کاملی وجود ندارد. در نهایت همیشه این مسئله است که با ضعف‌های خود و شریک به درستی برخورد کنیم. راه‌های خراب کردن یک رابطه بسیارند، اما یک عشق واقعی بی‌نظیر است و بدون شک ارزش مبارزه کردن را دارد، زیرا کسی که مبارزه نکند از قبل باخته است. این بود برای امروز. امیدواریم که این مطلب مورد پسند شما قرار گرفته باشد. از شما برای تماشا تشکر می‌کنیم.